هوری، ربیه دوباره زنگ زد. داشت اندازه ها تا برای لباس عروسی میپرسید. من یه شرط واسه ازدواج گذاشته بودم. آره میدونم. باباتم داره سعی میکنه که جمالو پیدا بکنه. تا وقتی که جمالو نبینم ازدواج نمی کنم. این چه جور شرطیه هوری؟ بعدم برای چی میخوای جمالو ببینی؟ میخوام عذرخواهی کنم. آسیبی که به خاطر من دیدی، به خاطر اون میخوام عذرخواهی کنم. بعد ازدواجم میتونی عذرخواهی کنی. نه مامان، تا ازش معذرت خواهی نکنم نمیتونم ازدواج کنم. چرا؟ ببینم مگه تو باهاش چی کار کردی؟ نمیتونم بهت بگم. حالا میخوای فکر کن مجبورم یا هر چیزی. فقط به بابا بگو هر طوری شده جمالو پیدا کنه. سلام پسر خوب. چطوری؟ به نظر من که حالت خیلی از قبل بهتر شده. سعی کردی اسمت یادت بیاد؟ خیلی خوب، اشکال نداره، استراحت کن. هیچ کدوم از اینا نیست. بریم باز برمیگردیم. بزن بریم. هر کاری تونستم کردم. پلیسم انداختم دنبالش. دیگه پیدا نمیشه. من چیکار کنم؟ معلوم نیست رفته کجا قایم شده. با این همه آدم بازم موفق نشدی پیداش کنی. خدا عالمش حالا. ولی یه چیزی داره نگرانم میکنه. اگه قبل ازدواج پیداش نشه، هوری با من چه رفتاری میکنه؟ منم از این موضوع دلشوره دارم. هر چیز دیگه خواسته بود فرق میکرد. ولی همین یه شرطو گذاشته. همه سعیمو میکنم که شرطشو انجام بدم. ولی اگه رسوایی رو تو تقدیرم نوشته باشن، اون وقت چی؟